سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم تا با هم این رومیزی بیضی شکل زیبا رو ببافیم. برای بافت این رومیزی نیاز داریم به یک رشته نخ 135 سانتی، یک رشته نخ 3 متری و 31 رشته نخ 110 سانتی متری. نخ 135 سانتیمون رو روی میز کارمون میذاریم و شروع میکنیم تک به تک نخهای 110 سانتی متریمون رو روی نخی که گذاشتیم روی میز گره میزنیم. یه گره ساده. منتها نکتهش در این هستش که باید توجه کنید تمام گره های ما باید به یک سمت باشه تا وقتی کنار همدیگه قرار میگیرن یک صورت بسیار زیبا داشته باشن. بعد از اینکه تمام نخهای 110 سانتی متریمون رو گره زدیم، نخ 3 متریمون رو برمیداریم، اندازه 55 سانتش رو جدا میکنیم و روی نخ اصلیمون گره میزنیم. ما بقیه نخ که میمونه حدود 2 متر و نیم میمونه. این نخ میشه نخ ثابتمون برای بافت مدادی که میخوایم دور تا دور کار انجام بدیم. اگر دقت کنید بافت مدادی ما 2 تیکه میشه. یه تیکه کاملا صاف هستش و صاف بافته میشه، اما قسمت های از کناره بافت هستش که حالت نیم دایره داره و باید رج به رج، چون محیط دایره داره اضافه میشه، ما بهش نخ اضافه کنیم. اولین گره مدادیمون رو با باقی مونده نخ 135 سانتی میزنیم و ببینید الان بین اولین گره ما و اولین نخی که هست یه فاصله ایجاد شده. ما این فاصله رو با یک نخ دیگه باید پر بکنیم. طول نخایی که از اینجا به بعد به کارمون اضافه میکنیم همیشه برابر با طول نخهایی هستش که از نخهای 110 سانتیمون باقی مونده. یعنی اندازش رو میزنیم 2 برابر میکنیم، میشه یه نخ دولا و اون رو به کارمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم دونه به دونه نخهای 110 سانتیمون رو روی نخ ثابتی که قرار دادیم بافت مدادی میزنیم. این در واقع میشه بافت مدادی قسمت صاف رومیزی که اصلا نیازی نداره ما تو این مرحله نخی اضافه بکنیم. بافت رو همینطور ادامه میدیم تا به قسمت انتهای رومیزی در سمت دیگه برسیم. خب من به انتهای دیگه رومیزی رسیدم. یه فاصله دوباره اینجا بین بافت مدادی ما و نخی که روی کار داریم وجود داره که این فاصله رو دوباره با یه نخ دیگه تنها نکته‌ای که در اضافه کردن نخ‌ها باید دقت کنید این هستش که هر تعداد نخی که در یک سمت کار اضافه می‌کنید حتما در سمت دیگه هم همون تعداد نخ رو اضافه بکنید که کارتون از حالت قرینه خارج نشه. در این سمت کار هم باز نیاز هست که ما یک نخ اضافه بکنیم. در واقع من تو رج اول 2 نخ به هر طرف کار اضافه کردم تا قسمت‌های خالی کار رو بپوشونه. بعد از اضافه کردن این نخ دوباره به قسمت‌های صاف رومیزی میرسیم که این قسمت هم طبق روال قبل بافت مدادی ساده داره بدون اضافه کردن نخ‌های اضافه. خب دور اول بافت مدادی ما تکمیل شد. در انتهای کار باز من این فضای خالی رو با یه دونه نخ پر میکنم. یعنی یه نخ ابتدای کار اضافه کردن به این سمت و این دومین نخی هست که اضافه میکنم. به همین ترتیب بقیه رج ها رو هم طبق روالی که بهتون یاد دادم میبافید. اما چند تا نکته وجود داره که لازم میدونم اینجا بهتون بگم. اولین نکته درباره طول رومیزی هستش. شما اگر بخواید رومیزیتون رو کوچکتر یا بزرگتر ببافید باید تعداد نخهای 110 سانتی که من برای این رومیزی تعداد 31 رشته نخ در نظر گرفتم رو کم و زیاد بکنید و البته نخ 135 سانتی و 3 متریمون هم متناسب با تعداد نخهامون باید کم و زیاد بشه. در واقع شما میتونید این رومیزی رو برای میزهای عسلیتون ببافید. حتی به عنوان رانر میز ناهارخوری هم میتونید ازش استفاده بکنید. برای این رومیزی من 3 ردیف بافت مدادی در نظر گرفتم. بعد از اینکه 3 ردیف بافت مدادی رو انجام دادیم میایم برای اینکه کارمون خیلی زیباتر بشه یه سری نخ دور تا دور کارمون اضافه میکنیم. برای اضافه کردن نخامون باید کار رو برگردونیم. پشت کار رو ببینید. ما میایم نخهایی به طول نخهای باقی موندمون جدا میکنیم به صورت دولا و پشت کارمون اضافه میکنیم. به چه صورت اضافه میکنیم؟ یک سنجاق سر بردارید به این صورت و داخل نخمون میندازیم. از سوزن‌های پلاستیکی هم میتونید استفاده بکنید. از قسمت صاف بافتمون شروع میکنیم. تو قسمت‌هایی که بافتمون صاف هستش و حالت هلالی نداره ما نخ رو از داخل 3 تا از گره هایی که پشت کار هست عبور میدیم. علت انجام این کار این هستش که ما بعد از این 3 رج مدادی که زدیم میخوایم گره مربعی بزنیم.
اما اگر تعداد نخهامون کم باشه، بعد از 1 رج یا 2 رج که گره مربعی زدیم، چون تعداد نخهامون کم هستش، بافت شروع میکنه به جمع شدن. بنابراین برای اینکه رومیزیمون خیلی قشنگ و شیک روی میز قرار بگیره، ما این کار رو انجام میدیم. تو قسمت‌های صاف بافت گفتیم هر نخ رو از داخل 3 تا گره رد میکنیم. 1 گره رو کاری نداریم، از 3 تای بعدی دوباره نخ رد میکنیم. همینطور تا الی آخر. ولی برای کناره های بافتمون که حالت هلالی داره، چون رج به رج محیط هلالمون داره بیشتر میشه، ما ناچار هستیم تعداد نخهای بیشتری اضافه کنیم. بنابراین تو این قسمت ها هر نخمون رو از داخل 2 تا گره رد میکنیم. بعد 1 گره رو کاری نداریم، از 2 تا گره بعدی دوباره نخ رد میکنیم. به این ترتیب ما دور تا دور کار رو نخ رد میکنیم و تعداد نخهای کارمون رو افزایش میدیم. فقط تنها نکته‌ای که باید در اضافه کردن نخها مد نظر قرار بدیم این هستش که در انتهای کار، بعد از اینکه نخها رو اضافه کردیم، باید تعداد نخهای کل کار ما مضربی از 4 باشه. چرا باید تعداد نخهای ما مضربی از 4 باشه؟ برای اینکه ما در ردیف بعدی که میخوایم گره های مربعی بزنیم، برای هر گره مربعی نیاز به 4 تا نخ داریم. بعد از اینکه تعداد نخهای مورد نظرمون رو اضافه کردیم و شمارش کردیم، شروع میکنیم به زدن گره های مربعی دور تا دور کارمون. تعداد رج هایی که گره مربعی میزنید سلیقه‌ای هستش. میتونید کم و یا زیادش بکنید. در کل ما برای اینکه اندازه های این رومیزی رو کم و زیاد بکنیم، 2 تا کار میتونیم انجام بدیم. یکی این که تعداد نخهای 110 سانتی که ابتدای کار روی نخ اصلیمون گره زدیم رو کم و زیاد بکنیم، و روش دوم این هستش که تعداد رج‌های بافتمون رو کم یا زیاد بکنیم. برای این رومیزی که در حال حاضر داریم با همدیگه میبافیم، ما 3 رج گره مدادی میزنیم و 4 رج گره مربعی میزنیم. فقط دقت داشته باشید گره مربعی ما در کناره های رومیزی که حالت نیم دایره داره نباید خیلی سفت باشه. بعد از اینکه تعداد رج های مورد نظرمون رو بافتیم، باید بیایم ریشه هامون رو ببندیم. برای بستن ریشه هامون تاب نخمون رو باز میکنیم. نیاز هست که یه دونه از تاب ها رو استفاده بکنیم. نیازی نیست که کل نختون که ضخیم هست رو ازش استفاده بکنید. هر گره مدادی رو دنبالش رو خوب تو دستتون نگه دارید و یه گره داری روش میزنیم. گره داری به این صورت هستش که یک سر نخ رو بالای کار قرار میدیم و با قسمت بعدی یک حالت هلال ایجاد میکنیم. نخ رو محکم در دستمون میگیریم و نخ بلند رو دور نخهایی که در دستمون هست محکم میپیچیم. نیازی نیست که تعداد دفعات بالا این کار رو انجام بدید. 2 دور و نهایت 3 دور کفایت میکنه. انتهای نخی که دستتون هست رو داخل حلقه ایجاد شده در پایین در واقع گره میندازیم. خوب تو دستتون نگرش میدارید و نخ رو از بالای کار میکشیم. انقدری نخ رو بکشید که گره‌ای که ایجاد شده بره وسط کار، وسط اون نخهایی که دور گره مربعی پیچیدید. ابتدا و انتهای کار رو هم قیچی میکنیم. بهتر این کار پشت رومیزی انجام بشه که جلوی رومیزیمون نمای زشتی پیدا نکنه. این کار رو برای تک تک گره های مربعی انجام میدیم. اما یه نکته خیلی مهم برای زیباتر شدن رومیزی اینه که ببینید الان فاصله این 2 گره از هم چقدره و چقدر اینجا فاصله ما زیاد شده. و وقتی شما ریشه ها رو ریش میکنید، این فاصله‌ای که ایجاد شده صورت جالبی نداره. برای این کار ما میایم اینجا ریشه اضافه میکنیم. به چه صورت؟ ببینید داخل سوراخ هایی که از این گره های مربعی که زدیم ایجاد شده، یه نخ از هر کدوم عبور میدیم. یعنی در مجموع وقتی دولا میشن 4 تا نخ. تعداد همون نخهایی که ما از گره های مربعی برامون حاصل شده. حالا این نخهایی که اضافه کردیم رو هم مثل گره های مربعیمون با گره داری میبندیم. به این ترتیب این فاصله زیادی که بین گره های مربعیمون بود رو ما جبران کردیم. بعد از اتمام کار، زمانی که ما ریشه ها رو میبریم و شونه میزنیم، کاملا مشخص هستش که اگر این ریشه ها رو ما اضافه نمی کردیم، رومیزیمون صورت جالبی به خودش نمی گرفت. حالت یک دست نداشت، یعنی کناره ها خیلی خالی بود و وسط رومیزی ریشه هاش خیلی پرتر بود. ولی با این کاری که انجام میدیم،
این مشکل برطرف میشه. این کار رو برای سمت دیگه رومیزی هم انجام میدیم. در نهایت ریشه هاتون رو به اندازه دلخواهتون قیچی میکنید، تابش رو باز میکنید. حتما اتو بزنید که ریشه هامون صاف بشه و به اندازه دلخواه قیچی میکنید. به همین سادگی میتونید یه رومیزی خیلی زیبا برای خونه خودتون ببافید. برای بافت این رومیزی هر جا اگر به مشکلی برخوردید حتما داخل کامنت برای من پیام بذارید، با افتخار بهتون جواب میدم. ممنون که تا انتهای کار همراه من بودید تا با هم این رومیزی زیبا رو ببافیم.